اگر هیچ مدل از باقلواها رو تا به حال درست نکردی یا سراغش نرفتی، پیشنهاد میکنم که این باقلوای معرکه رو که از لطافت و خوشمزگی رو دست نداره رو از دست ندی. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. قراره 2 مدل باقلوای فوق‌العاده راحت آماده کنیم که میدونم اگر تستش کنید عاشقش میشید. بریم که با هم درستش کنیم. دوستان اگر زیرنویس ویدیوها مانع دیدن ویدیو میشه، از بالا سمت چپ گزینه CC رو غیر فعال کنید تا زیرنویس ها برای شما نشون داده نشه. برای آماده کردن باقلوای رولیمون ما نیاز داریم به خمیر باقلوا. این خمیر رو شما میتونید از لوازم قنادی ها تهیه کنید. من خمیر رو باز کردم و به این قسمت های مساوی تقسیم میکنم. ببینید باید به حالت مستطیلی شکل ببرید و بعد اونها رو به 2 قسمت مساوی تقسیم کنید تا به حالت مثلثی در بیاد. مقدار شیرینی که شما میخواید درست کنید دیگه بستگی به خودتون داره. من لایه های نازک این خمیر رو از هم دونه دونه باز میکنم و کره آب شده رو روی هر لایه میزنم. این مقداری که شما میخواید خمیرتون رو چرب کنید دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره. من لایه بعدی رو روی لایه زیری میذارم و مجدد روی اون رو با کره آب شده رومال میکنم و این کار رو چند بار تکرار میکنم. من حدوداً 6 تا 7 برگه استفاده کردم. یک شیار کوچیک پایین مثلثمون میزنیم و من از کرم لوتوس استفاده کردم. شما میتونید از پودر گردو، پودر پسته یا پودر بادام برای این باقلوا استفاده کنید. اینها رو به این شکل که میبینید به حالت کروسان میپیچیم. همونطور که میبینید پیچیدنش فوق‌العاده راحته. داخل ظرفی که میخوایم بذاریم داخل فر یه مقدار کف ظرفمون رو چرب میکنیم، اینها رو میچینیم و یک مقدار من با کره آب شده روی اینها رو مجدد رومال زدم و بعد گذاشتم داخل فر تا پخته بشه. فر را حتما از 20 دقیقه قبل با دمای 200 درجه گرم کرده باشید و این باقلوا رو بعد بذارید داخل فر و 5-6 دقیقه اول با دمای 200 درجه و بعد میتونید روی 180 تنظیمش کنید و کل مدت پخت این باقلوا حدوداً 10 دقیقه تا 1 ربع هست که اون هم بستگی به فر شما داره. هر زمان به باقلواهاتون طلایی شدن از داخل فر خارج کنید و زمانی که داغ بودن روی اونها رو شهدی که به دمای محیط رسیده رو روی باقلواتون بریزید و بعد هم آماده سرو هست که من در ادامه آماده کردن شهد رو به شما آموزش میدم. میریم برای پخت باقلوای دوممون که فوق‌العاده است و معرکه. من 2 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت رو به همراه 1 لیوان شیر با هم مخلوط میکنم. اول باید شیر سرد باشه، کاملا اینها رو با هم بزنید تا به صورت یک دست آرد داخل شیر باز بشه و بعد روی حرارت ملایم قرار میدیم و مثل حالتی که فرنی رو میخواین درست کنین این کرم رو هم باید به همون حالت درست کنید. دائم باید هم بزنید که ته نگیره. من الان یه مقدار اینها رو با هم مخلوط کردم و حدود 1 تا 2 قاشق غذاخوری هم بهش شکر اضافه میکنم و میذارم روی حرارت تا این مواد من یه مقدار غلیظ بشه. همونطور که گفتم روی حرارت ملایم دائم هم بزنید تا زمانی که موادتون به جوش بیاد. باید حتما مواد غل بزنه دوستان که بوی خامی آرد گرفته بشه. ببینید الان غلظت مواد من به این حد رسیده. بعد از اینکه مواد به این حد رسید 10 تا 15 گرم کره رو بهش اضافه میکنیم و روی حرارت باز میکنیم. به محض اینکه کرمون باز شد نوک قاشق چایخوری وانیل رو هم میزنیم و بعد هم از روی حرارت بر میداریم.
این مواد رو بعد از اینکه از داغی افتاد یه نایلون میتونید روی موادتون بکشید و در یک جای خنک نگهداری کنید تا زمانی که باقلواهامون رو آماده میکنیم. برای شهد این باقلوا من از 1.5 لیوان آب، 1.5 لیوان شکر، 4 تا دونه هل شکسته و یه چوب دارچین کوچیک میریزم داخل موادم و روی حرارت ملایم میذارم تا شکر داخل آب حل بشه. اون ابتدا لازم نیست که قاشق بزنید. یه مقدار بیشتری از شکر که حل شد بعد میتونید قاشق بزنید و مابقی شکر رو حل کنید تا داخل آب به صورت یک دست کامل حل بشه. ببینید من الان شعله من روی متوسط رو به پایین هستش. نباید زیاد کم باشه یا خیلی زیاد حرارتتون بالا باشه. وقتی 5-6 دقیقه جوشید نصف لیوان گلاب رو بهش اضافه میکنم به همراه نوک قاشق چای خوری جوهر لیمو و بعد هم میذارم تا این شهد من حدود 15 دقیقه روی حرارت متوسط رو به پایین بجوشه تا یه مقدار به قوام بیاد. توی این فاصله شما میتونید 1-2 بار اطراف قابلمه رو با آب رطوبتی کنید. ببینید من فرچه رو میزنم داخل آب سرد و اطراف شهدم رو فقط از بالا با آب رطوبتی میکنم. این مانع این میشه که شهد شما شکرک بزنه. من از خمیر باقلوای هومینا استفاده کردم. نصفی از خمیرم رو برش دادم و همون نصف خمیر رو هم باز به قطعات کوچکتر تقسیم میکنم. من به 3 قسمت تقسیم کردم، میخواستم به حالت مربعی تقریبا این تکه های خمیرم رو در بیارم. اگر خمیرتون یه مقدار شکسته یا حتی پاره هم شده بود اشکالی نداره، چون لابلای این شیرینی قرار میدیم و زیاد اهمیتی نداره، مگه اینکه دیگه خیلی پاره شده باشه که نتونید جمعش کنید که اون قسمت رو بذارید کنار. و یه نکته این که تا زمانی که شما شیرینی ها و خمیراتون رو میخواید رومال کره کنید و آماده کنید حتما مابقی خمیر رو داخل یه دستمال بپیچید، چون خمیر باقلوا خیلی زود خشک میشه. لایه لایه این خمیر رو من مجدد با کره آب شده رومال میکنم و این لایه ها رو روی همدیگه قرار میدم. این شیرینی فوق العاده راحت و خوشمزه است. مطمئنم که اگر امتحانش کنید عاشق عطر و طعمش میشید و دیگه سراغ هیچ مدل باقلوایی رو نمیگیرید. اینها رو من کامل رومال میکنم. من از حدوداً 5 تا 6 برگه استفاده کردم. فر رو هم که حتما باید از قبل داغ کرده باشید با دمای 200 درجه. مربع های یک اندازه که داشتید بعد اینها رو باید داخل ظرفتون، حالا اون قالب کیکتون یا مافین یا پیاله های نشکند که میتونید داخل فر استفاده کنید، این خمیر رو داخل این قالب باید قرار بدید. من کف قالب رو یه مقدار با کره چرب کردم و بعد این خمیرها رو به شکل دلخواه خودم داخل قالب میذارم. دیگه فرم دادن خمیر بستگی به سلیقه شما داره. بعد از اینکه خمیر رو گذاشتم، روی خمیر رو با کره آب شده رومال میکنم تا زمانی که داخل فر میپزه لبه های کار من یه مقدار سرخ بشه و رنگ بگیره. بعد از اینکه خمیر رو رومال زدم، پودر گردو که بهتره یه مقدار درشت باشه که زیر دندون احساس بشه، با یه مقدار خیلی کم شیر عسلی، من حدوداً 5 قاشق غذاخوری پودر گردو استفاده کردم با 1 قاشق غذاخوری 1.5 قاشق غذاخوری شیر عسلی. فقط در حدی که این پودر گردو منسجم بشه لازمه که از شیر عسلی استفاده کنید، نه بیشتر. حالا کرم سرد شده‌مون رو میریزم داخل قیف و میریزم روی مواد مغزی
و این دیست رو میذارم داخل فر به مدت 10 تا 15 دقیقه. ببینید هر زمان که باقلوا هاتون طلایی شد دیگه باید از داخل فر خارج کنید. این فر رو هم اول حدود 4-5 دقیقه با دمای 200 درجه و بعد بیارید روی 180 درجه تا شیرینیاتون پخته بشه. شهد رو بعد از 15 دقیقه که به یک مقدار به قوام اومد از روی حرارت برداشتم، یه مقدار کم بهش زعفرون زدم و یک قاشق غذاخوری گلوکوز یا بادکا. اگر دوست نداشتید میتونید این رو هم اضافه نکنید. و بعد از اینکه شهد به دمای محیط رسید، باقلوا رو که از داخل فر خارج کردید بریزید روی باقلواتون. پس یعنی اینکه باقلوا باید کاملا داغ باشه و شهد هم باید همدمای محیط باشه. روی این باقلوا رو میتونید با پودر گل سرخ یا پودر پسته و هر چیز دیگه‌ای که دوست داشتید تزیین کنید. دوستان پیشنهاد میکنم که حتما این ویدیوی باقلوا رو هم ببینید. مطمئنم که عاشقش میشید. تا یک آموزش دیگه، خدا نگهدار.